برف میبارد به روی خار و خاراسنگ. کوهها خاموش، دره ها دلتنگ. راه ها چشم انتظار کاروانی با صدای زنگ. بر نمیشد گر ز بام کلبه ها دودی، یا که سوسوی چراغی گر پیامیمان نمی آورد. رد پاها گر نمی افتاد روی جاده ها لغزان، ما چه می کردیم در کولاک دل آشفته دم سرد. آنک آنک کلبه‌ای روشن روی تپه روبروی من در گشودندم، مهربانی ها نمودندم. زود دانستم که دور از این داستان خشم برف و سوز، در کنار شعله آتش قصه میگوید برای بچه های خود عمو نوروز. گفته بودم زندگی زیباست، گفته و ناگفته ای بس نکته ها کینجاست. آسمان باز، آفتاب زر، باغ‌های گل، دشت‌های بیدر و پیکر، سر برون آوردن گل از درون برف، تاب نرم رقص ماهی در بلور آب، بوی خاک عطر باران خورده در کهسار، خواب گندمزار در چشمه مهتاب. آمدن رفتن، دویدن، عشق ورزیدن، در غم انسان نشستن، پا به پای شادمانی های مردم پای کوبیدن. کار کردن، آرمیدن، چشمانداز بیابانهای خشک و تشنه را دیدن، جرعه هایی از سبوی تازه آب پاک نوشیدن، گوسفندان را سحرگاهان به سوی کوه راندن، هم نفس با بلبلان کوهی آواز خواندن، در تله افتادن آهو بچگان را شیر دادن و رهانیدن. نیم روز خستگی را در پناه دره ماندن، گاه گاهی زیر سقف این سفالین بام‌های مه گرفته، قصه های درهم و برهم را از نم نم باران شنیدن. بی تکان گهواره رنگین کمان را در کنار بام دیدن، یا شبی برفی پیش آتش ها نشستن، دل به رویاهای دامنگیر و گرم شعله بستن. آری آری زندگی زیباست، زندگی آتشگهی دیرنده پابرجاست. گر بیفروزیش رقص شعله‌اش در هر کران پیداست، ورنه خاموش است و خاموشی گناه ماست. پیرمرد آرام و با لبخند کنده‌ای در کوره افسرده جان افکند. چشمهایش را در سیاهی‌های کومه جستجو می کرد. زیر لب آهسته با خود گفتگو می کرد. زندگی را شعله باید بر فروزنده، شعله ها را هیمه سوزنده. جنگلی هستی تو ای انسان، جنگل ای رویید آزاده. بی دریغ افکنده روی کوه‌ها دامن، آشیان‌ها بر سرانگشتان تو جاوید، چشمه‌ها در سایبان‌های تو جوشنده. آفتاب و باد و باران بر سرت افشان، جان تو خدمتگر آتش. سربلند و سبز باش ای جنگل انسان. زندگی شعله می‌خواهد، صدا سر دادم اون روز. شعله ها را هیمه باید، روشنی افروز. کودکانم داستان ما ز آرش بود، او به جان خدمتگزار باغ آتش گو. روزگاری بود، روزگار تلخ و تاری بود. بخت ما چون روی بدخواهان ما تیره، دشمنان بر جان ما چیره. شهر سیلی خورده هذیان داشت، بر زبان بس داستانهای پریشان داشت. زندگی سرد و سیه چون سنگ، روز بدنامی،
روزگار ننگ. غیرت اندر بندهای بندگی پیچان، عشق در بیماری دلمردگی بیجان. فصلها فصل زمستان شد، صحنه گلگشت ها گم شد. نشستن در شبستان شد، در شبستانهای خاموشی می تراوید از گل اندیشه ها عطر فراموشی. ترسی بود و بارهای مرگ، کس نمی جنبید چون بر شاخ برگ از برگ. سنگر آزادگان خاموش، خیمگاه دشمنان پرجوش. مرزهای ملک همچو سرحدات دامنگستر اندیشه بی سامان. برجهای شهر همچو باروهای دل بشکسته و ویران. دشمنان بگذشته از سرحد و از بارو. هیچ سینه کینه‌ای در سر نمی اندوخت، هیچ دل مهری نمی ورزید. هیچ کس دستی به سوی کس نمی آورد، هیچ کس در روی دیگر کس نمی خندید. باغهای آرزو بی برگ، آسمان اشکها پربار. گوهر آزادگان در بند، روسپی نامردمان در کار. انجمنها کرد دشمن، رایزنها گرد هم آورد دشمن. تا به تدبیری که در ناپاک دل دارند، هم به دست ما شکست ما براندیشند. نازک اندیشانشان بی شرم، که مباداشان دگر روزه بهی در چشم یافتند آخر فسونی را که می جستند. چشمها با وحشتی در چشم خانه هر طرف را جستجو می کرد. وین خبر را هر دهانی زیر گوشی بازگو می کرد. آخرین فرمان، آخرین تحقیر، مرز را پرواز تیری می دهد سامان. گر به نزدیکی فرو آید خانه هامان تنگ، آرزومان کور. ور بپرد دور تا کجا، تا چند؟ آه، کو بازوی پولادین، کو سرپنجه ایمان؟ هر دهانی این خبر را بازگو می کرد. چشمها بی گفتگویی هر طرف را جستجو می کرد. پیرمرد اندوهگین دستی به دیگر دست می سایید. از میان دره های دور گرگی خسته می نالید. برف روی برف می بارید. باد بالش را به پشت شیشه می مالید. صبح می آمد. پیرمرد آرام کرد آغاز. پیش روی لشکر دشمن سپاه دوست، دشت نه دریایی از سرباز. آسمان الماس اخترهای خود را داده بود از دست. بی نفس می شد سیاهی در دهان صبح. باد پر می ریخت روی دشت باز دامن البرز. لشکر ایرانیان در اضطرابی سخت دردآور، دو دو سه سه به پچ پچ گرد یکدیگر. کودکان بر بام، دختران بنشسته بر روزن، مادران غمگین کنار در. کم کمک در اوج آمد پچ پچ خفته، خلق چون بحری برآشفته. به جوش آمد، خروشان شد، به موج افتاد. برش بگرفت و مردی چون صدف از سینه بیرون شد. منم آرش، چنین آغاز کرد آن مرد با دشمن. منم آرش، سپاهی مرد آزاده. به تنها تیر ترکش آزمون تلختان را اینک آماده. مجویدم نسب، فرزند رنج و کار. گریزان چون شهاب از شب، چو صبح آماده دیدار. مبارک باد آن جامه کاندر رزم پوشندش. گوارا باد آن باده کاندر فتح نوشندش. شما را باده و جامه گوارا و مبارک باد. دلم را در میان دست میگیرم و می افشارمش در چنگ. دل این جام پر از کینه پر از خون را،
دل این بیتاب خشم آهنگ، که تا نوشم به نام فتحتان در بزم، که تا کوبم به جام قلبتان در رزم، که جام کینه از سنگ است به بزم ما و رزم ما سبو و سنگ را جنگ است. در این پیکار در این کار دل خلقی است در مشتم، امید مردمی خاموش هم پشتم. کمان کهکشان در دست، کمانداری کمانگیرم، شهاب تیز رو تیرم، ستیغ سربلند کوه مأوایم، به چشم آفتاب تازه رس جایم. مرا تیر است آتش پر، مرا باد است فرمان بر، ولیکن چاره را امروز زور پهلوانی نیست. رهایی با تن پولاد و نیروی جوانی نیست. در این میدان بر این پیکان هستی سوز سامان ساز، پری از جان بباید تا فرو ننشیند از پرواز. پس آنگه سر به سوی آسمان بر کرد، با آهنگی دگر گفتار دیگر کرد. درود ای واپسین صبح، ای سحر بدرود، که با آرش تو را این آخرین دیدار خواهد بود. به صبح راستین سوگند، به پنهان آفتاب مهربار پاک بین سوگند، که آرش جان خود در تیر خواهد کرد. پس آنگه بیدرنگی خواهدش افکند. زمین میداند این را، آسمان ها نیز، که تن بی عیب و جان پاک است. نه نیرنگی به کار من، نه افسونی، نه ترسی در سرم، نه در دلم باک است. درنگ آورد و یک دم شد به لب خاموش، نفس در سینه ها بیتاب میزد جوش. از پیشم مرگ نقابی سهمگین بر چهره می آید، به هر گام هراس افکن مرا با دیده خونپار می پاید. به بال کرکسان گرد سرم پرواز می گیرد، به راهم می نشیند، راه می بندد. به رویم سرد می خندد، به کوه و دره می ریزد طنین زهرخندش را و بازش باز می گیرد. دلم از مرگ بیزار است، که مرگ اهرمن خو آدمی خوار است. ولی آن دم که از اندوه روان زندگی تار است، ولی آن دم که نیکی و بدی را گاه پیکار است، فرو رفتن به کام مرگ شیرین است. همان بایسته آزادگی این است. هزاران چشم گویا و لب خاموش مرا پیک امید خویش می داند. هزاران دست لرزان و دل پرجوش گهی می گیردم، گه پیش می راند. پیش می آیم، دل و جان را به زیورهای انسانی می آرایم. به نیرویی که دارد زندگی در چشم و در لبخند، نقاب از چهره ترس آفرین مرگ خواهم کند. نیایش را دو زانو بر زمین بنهاد، به سوی قله ها دستان ز هم بگشاد. برآ ای آفتاب، ای توشه امید، برآ ای خوشه خورشید. تو جوشان چشمه ای، من تشنه بیتاب. برآ سرریز کن تا جان شود سیراب. چو پا در کام مرگی تند خو دارم، چو در دل جنگ با اهریمنی پرخاشجو دارم. به موج روشنایی شست و شو خواهم، ز گلبرگ تو ای زرینه گل من رنگ و بو خواهم. شما ای قله های سرکش خاموش، که پیشانی به تندرهای سهمی انگیز می سایید، که بر ایوان شب دارید چشمانداز رویایی، که سیمین پایه های روز زرین را به روی شانه می کوبید، که ابر آتشین را در پناه خیش می گیرید. غرور و سربلندی هم شما را باد، امیدم را برافرازید. چو پرچم ها که از باد سحرگاهان به سر دارید، غرورم را نگه دارید. به سان آن پلنگانی که در کوه و کمر دارید. زمین خاموش بود و آسمان خاموش، تو گویی این جهان را بود با گفتار آرش گوش.
به یال کوه‌ها لغزید کم کم پنجه خورشید، هزاران نیزه زرین به چشم آسمان پاشید. نظر افکند آرش سوی شهرآرام، کودکان بر بام، دختران بنشسته بر روزن، مادران غمگین کنار در. مردها در راه، سرود بی کلامی با غمی جانگاه. چشمان بر همی شد با نسیم صبحدم همراه. کدامین نغمه می‌ریزد، کدامین آهنگ آیا میتواند ساخت؟ تنین گام‌های استواری را که سوی نیستی مردانه میرفتند، تنین گام‌هایی را که آگاهانه میرفتند. دشمنان در سکوت ریشخندآمیز راه وا کردند، کودکان از بام‌ها او را صدا کردند. مادران او را دعا کردند، پیرمردان چشم گرداندند، دختران بفشرده گردن بندها در مشت همراه او قدرت عشق و وفا کردند. آرش اما همچنان خاموش از شکاف دامن البرز بالا رفت و از پی او پرده های اشک پی در پی فرود آمد. پس یک دم چشمهایش را امون و روز، خنده بر لب غرق در رویا، کودکان با دیگان خسته و پیجو در شگفت از پهلوانی ها. شعله های کوره در پرواز، باد در غوغا. شامگاهان راه جویانی که می جستند آرش را به روی قله ها پیگیر بازگردیدند، بینشان از پیکر آرش با کمان و ترکشی بی تیر. آری آری جان خود در تیر کرد آرش، کار صدها صد هزاران تیغه شمشیر کرد آرش. تیر آرش را سوارانی که می‌راندند بر جیحون به دیگر نیم روزی از پی آن روز نشسته بر تناور ساق گردویی فرو دیدند و آنجا را از آن پس مرز ایران شهر و توران باز نامیدند. آفتاب در گریز بیشتاب خویش سالها بر بام دنیا پاکشان سر زد. ماهتاب بی نصیب از شبروی‌هایش همه خاموش، در دل هر کوی و هر برزن سر به هر ایوان و هر در زد. آفتاب و ماه را درگشت سالها بگذشت، سالها و باز در تمام پهنه البرز وین سراسر قله مغموم و خاموشی که می‌بینید و اندرون دره‌های برف آلودی که می‌دانید، رهگذرهایی که شب در راه می‌ماندند نام آرش را پیاپی در دل کهسار می‌خواندند. با دهان سنگ‌های کوه آرش می‌دهد پاسخ، می‌دهد امید، می‌نماید راه. در برون کلبه می‌بارد، برف می‌بارد به روی خار و خار و سنگ. کوه‌ها خاموش، دره‌ها دلتنگ، راه‌ها چشم انتظار کاروانی با صدای زنگ. کودکان دیریست در خوابند، در خواب استم و نوروز. می‌گذارم کنده هیزم در آتشدان، شعله بارا می‌رود پر سوز.